وایستا، چون این ویدیو اصلا تصادفی نیست. شاید شوکه بشی، اما یه چیزی راجع به قبل از سئول نامجون فهمیدم که دیگه من اون آدم سابق نمیکنه. پس بمون و تا آخر ویدیو رو نگاه کن، چون راز مهم نامجون رو آخر ویدیو میگم. اگه همه بهت بگن که آینده فوق‌العاده‌ای داری ولی خودت هیچ حسی نسبت به اون آینده نداشته باشی چی؟ بازم دنبالش میری یا حاضر میشی تمام زندگی تو به خطر بندازی تا خودت باشی؟ اگه دنبال راز قبل از سئول نامجونی، این ویدیو برای تو. اگه تو هم همین شرایطو داری، بازم این ویدیو برای تو. پس از دستش نده. Hello, Lunorize. This is a Lunova. Lunova, speak your language. پس یادت نره که زبانتو پیدا کنی. Lunorize خیلی خوبه که اینجایین. خیلی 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 دلم براتون تنگ شده بود و خیلی خوشحالم که بعد از این مدت طولانی برگشتم و دارم ضبط میکنم و اما خیلی سریع بریم سراغ اصل داستان. اما قبلش یادتون نره که سابسکرایب کنید. شما که نمیخواین داستانه قبل از سئول اعضای BTS و اون داستانه پشت پرده رو از دست بدید، مگه نه؟ پس سابسکرایب یادتون نره. قبل از اینکه RM باشه، قبل از سئول، قبل از BTS، پسری بود که اسمش نامجون بود و از بیرون همه چیز داشت. نمره‌های خوب، هوش بالا، آینده‌ای که هر خانواده آرزوشو داره. اما این وسط یه مشکلی وجود داشت. اون آینده مال خودش نبود. یعنی دقیقا موضوع اینجوریه که مثلا همه بهت میگن که تو خیلی باهوشی، خیلی نمرات خوبه، تو باید بری دکتر شی، ولی خودت خوانندگی رو دوست داری یا هنر رو دوست داری، ورزش رو دوست داری، هر زمینه. این داستان دقیقا بحث همینه و این دقیقا جاییه که داستان واقعی شروع میشه. داستان موفقیت. بیشتر آدما فکر میکنن مشکل اون جاییه که تو توی زندگی هیچی نداری، ولی بعضی وقتا مشکل دقیقا برعکسه و اون جاییه که تو همه چیز داری اما هیچ حس تعلقی نسبت به اونا نداری. روایت اون دوران نامجون از همون بچگی بچه باهوش محسوب میشد، اما کمتر کسی از هزینه این باهوش بودن حرفی میزنه. چون وقتی ذهنت مدام داره سوال میسازه، مشکلی نیست که جوابی نداری. گاهی وقتا مشکل اینه که کسی منظور سوالاتو نمیفهمه و این به شخصه اصلا به آدم خیلی فشار وارد میکنه. خدایی بعضی آدما شکست نمیخورن بلکه توی یه زندگی اشتباه موفق میشن. شاید تویی هم که همین الان اینجا نشستی و داری این ویدیو رو میبینی همچین جایی باشی. شاید همه بهت میگن که آینده فوق‌العاده‌ای داری، ولی خودت که شبا میخوابی از خودت میپرسی این واقعا همون چیزیه که من میخوام؟ اگه تو هم جز این دسته ای تو کامنت حتما بهم بگو. خوشحال میشم بشناسمت. وقتی رپ تبدیل به زبون میشه. بعد یه اتفاق نامجون رپ رو پیدا کرد. البته نه به عنوان سرگرمی، نه به عنوان پول، نه به عنوان شهرت، حتی نه به عنوان یه شغل، بلکه به عنوان زبان. آره درست شنیدی، به عنوان یک زبان. اون زبانی رو پیدا کرده بود که میتونست توش چیزایی رو بگه که هیچ کس حاضر نیست بشنوه. خشما، تردیدا، ترسا و حتی سوالا، همشون تبدیل شدن به کلمات. همین الان اگه آهنگای اعضای BTS رو گوش بدین و معنیاشون رو مخصوصا بخونین، قشنگ میتونین دقیقا همچین موردی رو متوجه بشین. و اینجاست که آدما دو دسته میشن. اونایی که فقط آهنگو گوش میدن، اونایی که خودشون رو توی آهنگا پیدا میکنن. تو جزو کدوم دسته ای؟ تو کامنت ها بهم بگو. هنر همیشه چیزی نیست که خلق میکنی. گاهی وقتا جاییه که خودتو توش پیدا میکنی. شاید برای تو موسیقی نباشه، میتونه ورزش باشه، طراحی باشه، نوشتن باشه، یا حتی یه رویایی که تا حالا راجبش به هیچ کس نگفتی، ولی به هر حال یه چیزی توی زندگیت هست که وقتی که انجامش میدی برای چند دقیقه احساس میکنی که خود واقعیتی.
شاید هم اون کار گوش دادن به حرفای لونووا باشه. کی میدونه؟ اینجا مهمترین قسمتشه، چون من دقیقا خودم هم وسط همین موضوع بودم. جنگ بین امنیت یا هویت. از اینجا به بعده که داستان سخت میشه، چون علاقه داشتن آسونه، انتخاب کردن است که سخته. قبل از سئول، قبل از BTS، قبل از هر قراردادی، قبل از هر موفقیتی، هیچ تضمینی وجود نداشت. نه پولی، نه شهرتی، هیچی. و اینجاست که تو باید انتخاب کنی بین تایید دیگران یا صدای درون، نیت یا هویت، تایید دیگران یا صدای درون. بعضی تصمیما آینده رو تضمین نمیکنه، اما تو رو به خودت نزدیکتر میکنه. بیشتر آدما فکر میکنن که